بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت یکایک شما دوستای نهایت عزیز که بیننده برنامه های هستین. شما به ویدیو جدید خوش آمدید میگم. امیدم که در هر نقطه دنیا هستین جور باشید، صحتمند باشین، موفق کامیاب باشین. دوستای نهایت عزیز، همونطور می‌گردین که ما امروز روغن زرد آماده کرده بودم. ایرم بخوای شما دوستا بازیرم رایش مشارکت کنم. امیدوارم که از این رسیپی از این ویدیو خوش شما باید. اگر چینل مر سابسکرایب نکردین خواهش کنم سابسکرایب کنید، لایک کنین، با دوستای هم شریک کنین. می‌گردین که روغن زرد از ما آماده شده، بسیار همونطور ریگ ریگ آمده، همونطور دانه دانه آمده. دیگه ایرم ما رایشم قسم نم که ما مثلا از کجا یاد گرفتم چه قسم ما ایرم آماده منم. امیدوارم تا آخر از ویدیو با ما همراه باشین. دیگه اینجا می‌گردین که ما 4 دانه انزی ما مسکه گرفتم که امزوبه نمک است. هر کدام از اینا 250 گرمه. باز اینا را اول کسه دیگ اضافه منم. دوستای نهایت عزیز، ما وقتی که در زمانی که در پاکستان بودیم از منطقه زیاد میمد برای از روغن زرد. ما زیاد خوش داریم، همیشه برای برنج، تخم، با اصطلاح بامیه، خیلی چیزا را ما امرای از روغن زرد آماده میکردیم. باز اولا که من زیاد خوش نداشتم، پس آنها خیلی عادت کرده بودم، خیلی خوشم آمد، خیلی فایده هم داره. می‌گردین که روغن از ما آوشده امیتر تازه کم کم قف کرده. ایر باید همیشه که ایشتین آماده کردین زیاد زیرش را بلند نیلین، حرارت گیسشم زیاد بال نباشد. امیتر قف منه یا آهسته جوش مخره ایر شور داده امی قفایش جمع کن. قفا باید جمع کنین، اگر نه باز دود منه ایتر رنگ روغن زرد چیم سیاه میه، ایتر خوبش نمیه. دیگه حتما آماده کنین. ما که همیشه آماده منم به اسلامی پراچه پاکستانی که آماده منم روزای یک شنبه حتما امرای زیروغن آماده منم، خیلی خوشمزه میه. دیگه ما ایر از خسر مادر خیاد گرفتم. اینا دیگه در منطقه زیاد آماده میکردن، دیگه خیلی ماهیر است. دیگه می‌گردین که ما بالای زی یک 3 قاشق آب اضافه کردم. این اشخاص که مثلا دیرتر جوش بخوره خوبش میه. باز ایره ما میگرم قفایش را جمع منم. همیشه کوشش کنین زیر دیگشون بال نباشد که یک دفعه دود منه روغن چیم خوبش نمیه و همچنین سرم منه. دیگه میتر زیرش حرارت کم باشد، کم کم شور داده قفایش جمع کده موریم. اینجا می‌گردین که روغن دیگه تقریبا نزدیک آماده شدنه. دیگه شما در بخش کامنت نظرهای خم بگین، آیا شما خوش دارید یا ندارین، آیا آماده مونین نمونین، چه قسم آماده مونین. دیگه می‌گردین که در او آماده میشه. یک چیز دیگر هم امروز قصه کنم دوستای نازنین که ما 1-2 سال پیش که زمانی کابل رفته بودم، از اینچه آورده بودم یک ذره روغن زرد از چون از منطقه آمده بود. باز دیگه درا خوب شد که مرگیر نکد، تیر شده ماد. دیگه می‌گردین که ما اینجا آماده اشتم یک تیکره که از این مایر بگیرم سوجی کنم، به اصطلاح چان کنم. دیگه می‌گردین که ایما مادهش روغن ای زیاد دیر نیلین، دود نکنه باید که باز اگر سیاه میه و تر خوبش نمیه، زیاد تیز اگر دود زرد کنیم ضرر داره. امی قدر مونیم که می دوغا از روغن جداش نه. دیگه خوب میتر روغن مو رنگدار باید. اولی رو باید یک ظرف شیشه‌ای دیگه اضافه کنیم که مستقیم در مرتبان اضافه نکنیم چون داغ است، مرتبان میشکنه. دیگه می‌گردیم که ما در یک کاسه دیگه اضافه کرده، بازی را کمی میشتم که یخ شونه. بعد از او ایره ما دیگه مرتبان اضافه کردم. باز می‌گردیم که هنوز آب است، بسیار همینطور روغن از مو زرد آمده. دیگه شما می قسم آماده کنین. دیگه دوستای نهایت عزیز، ایره میتر بیلین که دمای خانه، دم حرارت خانه ایه میتر سرد میشه. ما استریپ ده استریپ نشمو ویدیو گرفتم که مثلا چقدر چرخم آماده میشه. اینجا می‌گردین که روغن از ما بعد از چند ساعت سرد شده، یخ شده، دیگه ایتر خوب سخت نشده. می‌گردین دیگه کم ذره اوگین است هنوز، بسیار همینطور خوب
چیز آمده، ریگ ریگ آمده. روغن زرد باید اینمی قسم باید ریگ ریگ باید خیلی خوب شه. مایرم درویش خسر مادر خماده کدوم دیگه خیلی خوشمزه مایه. ما میشه این قسم آمده منو دیگه آدم هر چیز را آدم باید هر جای باشد آماده کنه. به اصطلاح فرق نمونه که آدم از افغانستان بیره، قرود باشد، روغن زرد باشد، هر چیز که باشد آدم در هر جای میتونه امزو قسم دمو طریق آماده کنه. ضرورت نمیشه که آدم او را مثلا اجازه نداره که مود از اینجا بیری باز خدا نخواسته گیر بایدم بسیار آدم رو جرمانه مونه یا مثلا رابیش مونه دیگه خوب نیه. حالا مترم شیندم که مگه که اگر بیره بخیمو پاسپورت را ویزیش بخی کنسل مونه دیگه. همزو خاطر دیگه میشه شما کوشش نکنین که چیزایی که الاود نیستین اجازه ندارین از اونجا نیرین. دیگه میگردین که دیگه کمتوم روغن از مو یخش دموره ما میتر بلده شما نشان دمورم دیگه. نگفتن من خیلی من کلگوی زیاد کدوم گپ زیاد زدم. بیننده های نازنین میگنین که بعد از چند ساعت روغن از ما بسیار خیلی خوب شده میتر سخت شده دیگه. میل کاملا آماده دیگه. می قسم آماده کنین. اگر خوش اومد لایک کنین، شیر کنین. اگر سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین. شما رو تا ویدیوی بعدی به خدای پاک میسپارم. خدا نگهدار.